وقتی ما رو در خلوت قبر تک و تنها گذاشتن و خشتای لحد رو روی سر ما و اون موقع گفتن حصل ما فی الصدور، در بیار محتویات دل رو بریز بیرون. اوی اونجا میفهمم سرمایه اصلی سرمایه دل بوده و من نفهمیدم این سرمایه چقدر قیمت داشت. اونجا جاییه که هیچ چیزی به درد انسان نمیخوره مگر اون سرمایه‌ای که تو دلش داره، از قرب الله، از یک ربنا، از یک آه، از یک نفیر، از یک ناله، از یک ربنا، از یک سجده. سرمایه تو دل آورده، اون سرمایه میتونه قبر انسان رو روزه از روزه های جنت کنه. من ربک، من ربک، این رب رو فراموش نکرده، چون